سلام عرض می‌کنم خدمت رفقای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز میخوام که بریم معاملات هفته گذشته رو بررسی بکنیم و ببینیم که چجوری عمل کردیم، عملکردمون رو بررسی بکنیم، اشتباهاتمون رو بررسی بکنیم و ببینیم که کجاها میتونستیم که بهتر عمل بکنیم و چطور از پلنمون استفاده کردیم و آیا به پلن عمل کردیم یا نه. قبل از اینکه بخوایم بریم برای بررسی معاملات، من میخوام که راجع به یک سری از کامنت ها و نظراتی که دوستان میفرستن صحبت بکنم. اولا که خیلی تشکر میکنم از شما که نظراتتون رو با من به اشتراک میذارین. من سعی میکنم که از این نظرات استفاده بکنم و کم و کاستی هایی که هست رو برطرف بکنم. اما یکی دوتا از نظراتی که دوستان راجع به ویدیوهای کوتاه من گفته بودن که حالا ویدیوهای کوتاه من حدوداً 1.5 تا 2 دقیقه است، کلاً خواستم راجع به اون صحبت بکنم که یکی دوتا از دوستان گفته بودن که این مدل ترید کلاً قماره. خب ببینید دوستان، من باید اول تفکیک بکنم اینکه قمار کردن یا اشتباه کردن این دو تا مقوله متفاوته. من خب قطعا اشتباه میکنم، هر تریدری هم باشه تو کارش داره اشتباه میکنه. اصلا اشتباه جزوی از کاره، چون اگر اشتباه نکنه آدم که هیچ وقت پیشرفت نمیکنه. وقتی شما اشتباه میکنی میتونی بری بررسی بکنی اشتباهتو و از اون اشتباه درس بگیری و همینطوری پله پله رشد بکنی. ببینید دوستان، بحث قمار خیلی متفاوته. قمار یعنی که شما تکیه میکنی به شانس و هیچ برنامه‌ای پشت اون کاری که میکنی نیست و فقط این که داری اون کار رو انجام میدی که آیا بشه آیا نشه. ولی خب من کاری که دارم میکنم درسته، حقم دارن که دوستان روی یک ویدیوی 1.5 دقیقه تا 2 دقیقه‌ای دارن نظر میدن. من قطعاً اشتباهاتی که تو معاملات میکنم رو میپذیرم. اصلا هدف این کانال اینه که من اشتباه بکنم، اصلا اشتباه من خود واقعیم باشم. اشتباه میکنم یا درست عمل میکنم، همونا رو با شما میخوام به اشتراک بذارم. ولی قمار نیست به هیچ عنوان، چون قمار یعنی این که من هیچ مدیریت ریسکی نداشته باشم، هیچ برنامه‌ای واسه معاملاتم نداشته باشم. شما وقتی مدیریت ریسک تو رعایت بکنی، اون مدیریت ذهنت رو رعایت بکنی. حالا من جدیداً هم یه ویدیویی درست کردم بابت ترس که حالا میذارم لینکشو ببینید حتما. شما وقتی هیچ برنامه‌ای نداشته باشی، بله اون میشه قمار که مثلا شانسی وارد میشی، من اینجا یهو میزنم وارد میشم، اینجا اینجوری انجام میدم. ولی وقتی برنامه داشته باشی پشتش، من مدیریت ریسکم مشخصه، خدمتتون عرض شود که اون درصد ریسکی که میخوام بکنم مشخصه. درسته حالا اشتباه میکنم، یه جا با عجله وارد میشم، یه جا با عجله خارج میشم، یه جا ممکنه اون کاری که میکنم رو زود انجام بدم که مثلا باید یه مقدار با صبوری و با صبر بیشتری انجام بدم. خب اینا جزوی از کاره و تو لحظه مارکت همه این حرفا هست. مهم اینه که در نهایت اون نتیجه چی میخواد بشه. مهم اینه که شما بتونی اون اشتباهتو مدیریت بکنی. من خب درسته اشتباه میکنم، ولی خدا رو شکر شما ویدیوها رو همه رو نگاه بکنی تا جایی تونستم که اشتباهاتم رو مدیریت بکنم. خب من هم توی مسیر رشد هستم. ببینید یادگیری هیچ وقت ته نداره. آدم میتونه در هر لحظه تو یادگیری باشه و همیشه شما هر چقدر هم که سطح بالا باشه، همیشه یه پله بالاتر از شما هست. پس این نمیشه گفتش که این کار مثلا قمار داری میکنی. نه، آره اگر که مثلا من مدیریت ریسک نداشتم، برنامه‌ای نداشتم، هیچ سیستمی برای کارم نداشتم، قطعا قمار بود و با مثلا پولم داشتم قمار میکردم. ولی من محدودیت هایی دارم و برنامه‌ای دارم. درست اشتباه توی معاملاتم هست قطعا که خیلی طبیعیه. اون بزرگترین تریدرهای دنیا هم شما برید ببینید برنامه هاشون رو، قطعا تو کارشون اشتباه هست. اصلا اشتباه جزوی از زندگیه. باید اشتباه بکنیم که رشد بکنیم. ولی اون بحث قمار رو خواستم باز بکنم که قمار نیست. قمار بله شکل قماره. اصلا زندگیش روی احتمالات هست. شما بخوای از هر جنبه‌ای به هر دیدی به هر شغلی هم نگاه بکنی، این دید رو میشه داشت که طرفدار قمار میکنه. ولی وقتی برنامه پشتش باشه، وقتی مدیریت پشتش باشه، این دیگه قمار نیست به نظر من.
اشتباه هم با بررسیش و با یاد گرفتن ازش میشه برطرف بشه. گفتم این مطلب رو خدمتتون عرض بکنم که یه سری از دوستان اشتباه برداشت نکنن، فکر کنن که مثلا حالا شاید مثلا یه سری از دوستان تازه با کانال من آشنا شدن، یه ویدیوی کوتاه میبینن و فکر میکنن که اینجا مثلا این مدلی ترید میشه. نه، من بهشون پیشنهاد میکنم حتما پلیلیست لایف ترید ها رو من میذارم اینجا، لینکش رو ببینن دوستان و ببینن که برنامه پشتش هست ولی اشتباه قطعا توش هست. من اصلا این کانال هدفش اینه که اشتباهات رو نشون بده، من خود واقعیمو نشون بدم. من اصلا نیاز نیستش که بخوام بیام همه تریدهای سودده همو نشون بدم، نه اصلا من اتفاقا میخوام که تریدهای ضررده هم رو نشون بدم، میخوام اون لحظه اشتباه هم رو نشون بدم که ببینید چجوری آدم اشتباه میکنه ولی میشه ازش درس گرفت، میشه رفعش کرد و مدیریتش کرد. و اینکه اینم خدمتتون بگم برای نکته آخر، اینکه سبک هر تریدری متفاوته. خب یه سری تریدرها اسکالپرن و تریدای خیلی کوتاه کار میکنن، مثل خود من که حالا میبینید تریدامون بعضی موقع‌ها تو یک کندل 5 دقیقه جمع میشه، تمام میشه میره. بعد یه تریدرهای روزانه یا مثلا تریدرهای سوینگ که بلند مدت تر هستن شاید سخت‌تر بتونن این مدل ترید رو درک بکنن، به خاطر اینکه اصلا ذهنیتشون متفاوته و خب خیلی فرق میکنه با هم دیگه. برای همین سبک ها رو نمیشه با هم مقایسه کرد. حالا این سبک هایی که سبک های ترید، هر شخصی هم برای خودش یه سبک مجزا داره که فقط با اون خلق و خوی خودش سازگار هست و این که اصلا نمیشه با هم مقایسه کرد. من فقط از این جهت گفتم که بدونید که ترید، چون خیلی از دوستان اصلا کلا دیدشون نسبت به ترید کردن دید قمارگونه است، مثلا میگن قماره، این اصلا چیه، شانسیه، ولی نیست واقعا. شما توی این شغل، توی این ترید واقعا میتونی خودتو، روش زندگیتو، همه چیز رو تغییر بدی. اصلا یک مدل خودشناسی، واقعا ترید یه شغلیه که شما اون درون خودتو میتونی بشناسی، یه سری از چیزها و خلق و خوهایی رو بهت نشون میده از خودت که اصلا واقعا نمیدونستی همچین شخصی بودی، همچین روحیاتی داشتی. خیلی عمیقه واقعا و کسایی که تخصصی واقعا تو این شغل دارن کار میکنن میفهمن من چی میگم. و یه جنبه های خاص خودشو داره که اسمش رو من هیچ وقت قمار نمیذارم، اگر که تخصصی روش کار بشه، اگر که با برنامه ریزی و مدیریت انجام بشه. اگه بخوای اسم قمار روش بذاری که رو هر شغلی شما میتونید، یه مغازه هم که میخواید بزنید شما، اون اولش اگه بدون برنامه میشه قمار. پولتو داری مثلا میذاری مغازه‌ای، حالا یا میخری یا اجاره میکنی، یه صنفی رو میخوای راه بندازی، یه جنسی رو میخوای بریزی تو مغازت، اگه تحقیق پشتش نباشه، اگه مدیریت پشتش نباشه، اونم میشه قمار. اسم قمار این روشه که شما بخوای شانسی بری جلو، تحقیق نکنی، مدیریت نداشته باشی، میشه کلا قمار، رو زندگیت قمار میکنی. پس من به نظرم که نمیشه بهش گفت قمار. اینو خواستم که بگم خدمت دوستان و فکر میکنم که صحبتم صحبت منطقی باشه و باز هم خوشحال میشم که نظرات شما رو هم بشنوم. خب بریم به سراغ بررسی معاملاتمون و ببینیم که هفته پیش چیکار کردیم. خب عرضم به خدمت شما که من روزانه خدمتتون عرض شود که روزها رو میارم، تایم 5 دقیقه هم بیارم که از روز دوشنبه ما بررسیمون رو آغاز بکنیم. بله این روز دوشنبه هست، 17 نوامبر 2025. بله اگه یادتون باشه، حالا ویدیوش هست میتونیم بریم ببینیم، من میذارم ویدیو روزهایی رو که دارم بررسی میکنم. من این کف رو مشخص کردم و گفتم که این کف های مساویه و کف روز هم هستش، احتمال داره بیاد این نقدینگی رو برداره، اینجا نقدینگی این زیر رو برداره و بره بالا. توی لحظه باز شدن بازار، خب بذارید من هیستوریش هم بیارم. خب
این معاملات روز دوشنبه من هست که من اولین معامله رو که وارد شدم این کف رو یه هانتی کرد، من اینجا وارد معامله شدم. خدمتتون عرض شود که اما خیلی بازار نوسان داشت. من اینکم بزنم چون خیلی بازار نوسان داشت و من هم به خاطر مدیریت ریسکم استاپ هم حدودا فکر میکنم 30 پیپ بود اینجا، بله حدودا 30 تا 35 پیپ همین حدودا بود و اینکه بازار نوسان زیادی داشت و هنوز کاملا اون جایی که باید میرسید و نرسیده بود، اومد حالا استاپ من رو زد توی معامله اول. توی معامله دوم من یه مقدار عجله کردم و اینکه وارد معامله فروش شدم. این عجله کوچیک باعث شد که من یه دونه استاپ اضافه بخورم. استاپ اول طبیعی بود و اینکه قیمت هنوز داشت نوسان میکرد. استاپ دوم میشد که من یه ذره صبوری چاشنیش بکنم و صبر کنم که حداقل این کندل بخواد مثلا حالا تکلیفش مشخص بشه و خیلی سریع همون لحظه که من معامله فروش رو گرفتم استاپ خوردم. جزوی از معامله است، من میپذیرم. ببینید اصلا این اشتباه اینجوری نیستش که من بگم آی چرا اشتباه کردم وای خودمو سرزنش بکنم، اینا نداره. اشتباه جزوی از معامله است. اصلا من اشتباه نکنم نمیتونم پیشرفت بکنم. الان از این اشتباه هم درس میگیرم که یه ذره صبورتر باشم، یه ذره با آرامشتر باشم و دیدید که سقفی که مشخص کرده بودم با شکست سقف من وارد شدم و تیپی دوم رو گرفتم. انتهای روز خدمتتون عرض شود که من سر به سر شدم، یعنی اینکه دوچار اوورترید نشدم. از اشتباه هم باعث این نشد که من احساساتم رو کنترلم رو از دست بدم و تونستم مدیریت بکنم. مهم اینه اشتباه بکنید ولی اشتباهتون رو مدیریت بکنید، دوچار اوورترید نشید. این خیلی مهمه. چطور تونستم خودم مدیریت بکنم؟ به خاطر اینکه میگم مشخصه، چون مشخصه میگم اینقدر ریسک کردم، اگر استفامم بخوره مشکلی نداره، هضم کردم تو ذهنم برای خودم. این از معامله روز دوشنبه. میریم برای روز سه‌شنبه. این معامله سه‌شنبه بود. البته این معامله دوشنبه رو که دیدید 2 تا ضرر داشتم و 1 سود. خب میریم برای من روز سه‌شنبه رو بیارم 18 نوامبر. خب این معاملات روز سه‌شنبه بود. معاملات روز سه‌شنبه هم دقیقاً نوسان بازار به شدت. ببین این نوسانات به خاطر این بودش که اخبار NFP قرار منتشر بشه این هفته. تمام این نوساناتی که هیجانی یهو میرفت بالا به خاطر اخباری بودش که قرار بود منتشر بشه روز پنجشنبه و اینکه یه سری از این استاپایی که من خوردم به خاطر نوسان شدید بازار بود. ببینید من این کف رو مشخص کرده بودم، بازار خیلی بهش ریاکت نشون داد. من توی ریاکتش دقیقاً بالای سقف طبق پلنم عمل کردم و به خاطر نوسان بازار استاپ خوردم. مهم اینه که وقتی استاپ میخورم ذهنیتم آروم باشه و اون تعادلم رو از دست ندم که بخوام دچار اوورترید بشم. و اینکه دوباره وارد یک معامله خدمت شما عرض شود که فروش شدم دقیقاً عین روز دوشنبه. خدمتتون عرض شود که تا تیپی حتی 1.5 منم اومد معامله فروشم، ولی بعدش اومد استاپ رو زد. طبیعی بود و من وارد یک معامله خرید شدم و تیپی 2 رو گرفتم و این فاصله استاپ هم یه مقدار بیشتر شد که اینجا الان نگاه بکنید سودم یه مقدار بیشتر شد که خب اینو باید مدیریت میکردم، ولی خب چون نوسان بازار بود حالا یه مقدار بالا پایینشو میشه یه مقدار چشم پوشی کرد، ولی نباید حتی المقدور این اتفاق بیفته. ولی خب حالا من اون روز رو با یه سود کوچیک تموم کردم، در صورتی که 3 تا معامله کردم در واقع باید یر به یر میشد، ولی خب حالا یه سود کوچیکی روش اومد. و اینکه این روز هم باز یه مقدار میتونستم صبوری بیشتر داشته باشم، یعنی صبر بیشتری داشته باشم که بتونم بهتر مدیریت بکنم. میپذیرم
و باید خودم رو اصلاح بکنم و ورودهام رو یه مقدار اصلاح بکنم. روز چهارشنبه خیلی روز هیجان انگیزی بود، خیلی روز هیجان انگیزی بود. این معامله بسیار زیبا داشتیم که من بذارید هیستوری اینم بیارم. 19 نوامبر بله تک معامله داشتیم ما که حضورتون عرض شود که تک معامله فوق العاده هیجان انگیزی هم بود. خب طبق پلن عمل کردم و ورود بسیار بهینه و عالی داشتم و استاپ هم بسیار جای خوبی بود که قشنگ قیمت نگاه بکنید به استاپ من رسید، ولی خب یک خیلی مویی بهش رسید و رفت بالا و به تیپی من رسید و به سود رسوند این معامله رو و خیلی معامله هیجان انگیزی بود و این روز هیچ اشتباهی نبود و طبق پلن عمل شد. البته روزهای دیگه هم طبق پلن عمل کردم، ولی خب نوسان بازار باعث شد صبوری میتونستم یه مقدار چاشنیش بکنم و اینکه روز خیلی خوبی بود چهارشنبه و معامله خیلی قشنگی بود. روز پنجشنبه این همون معامله هستش که دوستان گفتن که من میذارم اینجا ببینید. 4 تا معامله رو توی حدوداً ویدیوی کوتاه نشون دادم چون میخواستم ویدیوی کوتاه بگیرم برای یوتیوب. حضورتون عرض شود که ببینید من 4 تا معامله رو اولا خدمتتون عرض کنم که من این سقف و کف و اینا رو مشخص کرده بودم. نقاطی که مشخص کردم با باز شدن بازار خیلی هیجان زیاد بود، من اصلا جا موندم یه لحظه، چون من با شکست این سقف باید وارد میشدم. همون اول میتونست تیپی 2 منو به راحتی بده اصلا بدون هیچ دردسری. من جا موندم یه لحظه، سرعت بازار خیلی زیاد بود. این جا موندن یه ذره منو هول کرد یه جورایی، ولی خب وقتی قیمت رفت بالا سعی کردم خودمو کنترل بکنم. با اصلاحش وارد یک معامله شدم و اون معامله اول من معامله بسیار بهینه و خوبی بود. فقط اینکه چون این سطر رو من مشخص کردم که نقدینگی داشت، من احتمال میدادم که خیلی بخواد با سرعت بیاد پایین و این صعودی رو که کرده مقدار اصلاح بکنه. به خاطر اینکه اخبار NFP این صعود به خاطر اخبار NFP بود که به سود دلار بود، ولی نرخ بیکاری به ضرر دلار بود. خب من گفتم یک اصلاحی قطعا شاید بکنه که تا این پایین بیاد. حضورتون عرض شود که چون این سطح مشخص کرده بودم خیلی خواستم با اطمینان بیشتر و محتاط‌تر عمل بکنم، برای همین ریسک فری کردم. در صورتی که اگر ریسک فری چون استاپ من این زیر این سطح بود، ریسک فری که کردم چون نوسان داشت بازار اومد ریسک فری منو زد. توی معامله دوم یه مقدار عجله کردم و زود وارد شدم، بعد میذاشتم که اصلاحش یه مقدار عمیق‌تر بشه بعد وارد بشم. تو معامله دوم یه ذره زود وارد شدم که استاپم بالای سطح قرار گرفت به خاطر مدیریت ریسکم و خدمتتون عرض شود که استاپم خورد. ببینید اگر این مدیریت رو من نداشتم، اگه میخواستم همینجوری الکی معامله بگیرم، استاپم رو همینجوری میبرم پایین، یه استاپ بزرگ میذاشتم بدون برنامه. ولی برنامه ذهنی من اینه که آقا من یه استاپی میذارم انقدر درصد قراره که ریسک بکنم و دستم بهش نمیزنم. خیلی قشنگ و شیک اومد استاپ من رو زد. توی معامله سوم هم چون اصلاحش یه مقدار عمیق‌تر شده بود، حضورتون عرض شود که وارد شدم دوباره و اگر استاپش رو یعنی ریسک فری نمی‌کردم اون معامله به سود میرسید. ولی میگم چون این سطح رو من مشخص کرده بودم و برنامه پشتش داشتم، نمیخواستم که ریسک بکنم، محتاط‌تر عمل کردم و بازم ریسک فری کردم. دوباره هم اومد استاپ یعنی ریسک فری منو زد. خب این شکلش توی یک ویدیوی 1 دقیقه و نیمه یا 2 دقیقه‌ای حس قمارگونه به هر کسی که داره میبینه میده، ولی خب برای خودم این ذهنیت نبود چون من میدونستم دارم چیکار میکنم و حق میدم به دوستانی که همچین فکری بکنن. برای همین تو معامله چهارم خدمتتون عرض شود که وارد معامله شدم و خیلی جای خوبی هم وارد شدم. استاپم همین زیر بود و خیلی راحت اومد تیپی 2 منو به هم داد، در صورتی که اگه تحملم میکردم تیپی 3 و 4 هم میداد. ولی خب من طبق پلنم عمل میکنم و همون تیپی 2 برای من کافیه و اصلا قبطه اینو نمیخورم که الان قیمت انقدر حرکت کرد من چرا نگرفتم. نه،
من اگر بخوام قبطه اینو بخورم که این معامله اینجا رو اگر این سطح میگرفتم، خدمتون عرض شود که این میشه حس قمارگونه و حس طمع و حس از دست دادن و حس ترس که جرقه اول از دست دادن کنترل ذهنه، کنترل افکاره. من انقدر درصد در روز سهممو میگیرم و میرم کنار. این توی بلند مدت من رو سود نمیکنه. هر وقت شما قبطه اینو بخوری که چرا این لگو نتونستی بگیری یا ای کاش اینو میگرفتی، اون لحظه مشخصه که شما هنوز به خودت اطمینان نداری، به استراتژیت اطمینان نداری، به این کار اصلا این کار رو نمیشناسی، این چارت رو نمیشناسی. قرار نیستش که تریدر بخواد بیاد مثلا یه همچین لگی رو حتما بگیره. چرا؟ هر یه موقع‌هایی هست، یه زمانایی هست که تو لحظه‌ای که شما داری معامله میکنی بهت راه میده، شما انجام میدی، مثلا تیپی 4 تیپی 5 و اون یه لگ خوبی رو میگیری. ولی شما باید بتونی برای خودت معین بکنی که 1% در روز رو داشته باشی. بازار هر روز اینجوری حرکت نمیکنه. شما وقتی بتونی به خودت یاد بده که در روز 1% رو برای خودت داشته باشی و به اون سود خودت قانع باشی، شما تو روزی که رنجم هست میتونی معامله بکنی. تو روزی تو این حرکت قیمت هم میتونی سودت رو بگیری و حتما نباید که قیمت اینجوری حرکت بکنه. پس سعی کنید هیچ وقت قبطه اینجور حرکت‌های بازار رو نخورید، به خاطر اینکه این همش برگرفته از اون حس جاموندن و حس ترس و حس از دست دادن میاد. شما برنامه خودتون رو مشخص کنید، پلن خودتون رو بچینید و طبق اون پیش برید. بله، این من هیستوری روز پنجشنبه رو میارم که بهتون نشون بدم. 20م. بله ببینید این 4 معامله هستش که البته اینم خدمتتون بگم من تا چهارشنبه اون 4%مون رو پر کرده بودیم که قرار بود که تا 4% حساب رشد بکنه. بعد از اون 4% من بتونم که درصد ریسکم رو اضافه بکنم و به 1% تبدیلش بکنم و روز پنجشنبه من دیگه تونستم که درصد ریسکم رو به 1% تبدیل بکنم که اینجا ببینید اصلا مبلغ عوض شد. و 4 تا معامله من رو اینجا ببینید. معامله اول من ریسک فری بود که حالا چون بالاتر از نقطه ورودم بود یه مقدار جزئی بیشتر شد. معامله دوم من دقیقا همون حدوداً $50 یعنی همون 1% ضرر بود. حالا یه مقدار بالا پایینش دیگه اون قابل پوششه دیگه. معامله سوم من دوباره ریسک فری بود و معامله چهارمم رو من تونستم که به سود برسونم و روزم با سود به پایان رسید. درسته خدمت شما عرض شود که یک اشتباه داشتم توی معاملاتم، ولی اون اشتباه رو تونستم مدیریت بکنم و با سود روزم رو به پایان برسونم. این مهمه. و اینکه بله توی اون ویدیوی کوتاه شکل قمارگونه بود، کسایی که نمیدونن و ندیدن، و اینکه برای خودم همچین حسی نبود چون من برنامه‌ام رو میدونستم و میدونستم دارم چی کار میکنم. در هر صورت این هم بررسی معاملات هفته گذشته من که امیدوارم براتون مفید بوده باشه و من هیستوری کل هفته رو هم میارم که ببینیم که چی کار کردیم. از 17 هم بود، جمعه هم که من معامله نکردم دیگه، 17 هم تا 21 هم که حالا 21 هم میشد جمعه که معامله‌ای نداشتم. این معاملات من بود. خب این که میشه کمیسیون معاملات که بروکر کم میکنه. خدمتتون عرض شود که این کمیسیون حساب هست. این هم معاملات ما که حدوداً با نزدیک 3% سود این هفته به پایان رسید. این هفته هم 3% سود کردیم. خب این هم از بررسی معاملات هفته گذشته. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. من توی این کانال نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و لایف ترید های هر روز هم باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگر از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه.
و اینکه ممنون میشم که ویدیوها رو شیر کنید با دوستانتون، کسایی که ترید میکنن و به این محتوا نیاز دارن تا بتونن استفاده بکنن و یک حمایتی هم از من باشه. و امیدوارم که هفته معاملاتی پیش رو هفته معاملاتی خیلی خوبی براتون باشه و پرسود باشه براتون و امیدوارم که تریدهای خوبی رو بتونید انجام بدین و تا دیدار دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.